همشون غلطه. تموم شد. چیو تموم شد؟ همه رو بهم غلط گفتی. اسپلینگت هم که غلطه، اشتباه هم که ترجمه کردی. پس چی کار میکنی؟ چی داری میگی؟ همه رو بهت درست گفتم. اصلا از کجا میدونی اسپلینگ و ترجمه‌ام غلطن؟ باشه، چند تاشو چک میکنی. چک کن. هر کدوم از سوالا 3 نمره داره. 3 چیه؟ 30 هم باشه فرقی نداره. بپرس دیگه. کدوم سبزی بیشتر از همه توی دنیا مصرف میشه؟ گزینه 1 سیب زمینی، گزینه 2 پیاز، گزینه 3 انبه. انبه. آخه انبه جزء سبزیجاته. آها، انبه که سبزی نیست. یادم رفت. خودم میدونم چیه. جوابش سیب زمینی. آها، پس سیب زمینیه. البته درست میگی. تو سبزی فروشی ها سیب زمینی بیشتر از پیازه. سوال 2. کدام یک از این 3 مرد برای اولین بار قدم بر ماه گذاشت؟ گزینه 1 گراهام بل، گزینه 2 ادیسون، گزینه 3 نیل آرمسترانگ. گراهام بل. چی؟ میدونی که گراهام بل تلفن رو اختراع کرده، پس چجوری میتونه بره روی ماه؟ خب که چی؟ اگه کسی که تلفن رو اختراع کرده نمیتونه بره رو ماه؟ فکر کنم عقل از سرت پریده. داری به داداشت میگی که عقل از سرش پریده؟ میدونی وقتی که آدما پا روی ماه گذاشتن 70 سال از مرگ گراهام بل گذشته بود؟ اوه، پس یعنی گراهام بل نبوده. اما تو از کجا میدونی که 70 سال گذشته بوده؟ برای اینکه میدونم، چون خوندم. اینو نخوندی که کی رفته بود ما؟ ببین دیگه، سوال آخره، پس باید جوابشو درست بدی. باشه. چه کسی اسم پاکستان را پیشنهاد داد؟ گزینه 1 اسکندر میرزا، گزینه 2 چوهدری پرویز الهی، گزینه 3 چوهدری رحمت علی. ساده است بابا. چی ساده است؟ چوهدری پرویز الهی. چی شد؟ اینم غلطه؟ آها، پرویز الهی اسم پنجابو گذاشته بود. خب پنجاب بود دیگه، نه؟ بگو ببینم اسم تو رو کی گذاشت؟ سوال خوبیه. بله، سوال خیلی مهمی هم هست. گزینه ها رو بگو. من بگم؟ برو از بابا بپرس بهت بگه. الو نادیا، جواب یه سوالمو بده. اول تو جواب سوالمو بده. بگو اسم پاکستان رو کی انتخاب کرد؟ چوهدری پرویز الهی، اسکندر میرزا یا گزینه 3 یادم رفت. الو. یوسفم. میدونم. چرا قطع کردی؟ چون همه اون سوالا برام مسخره بودن. جواباشونو نمیدونستم. اما امتحانا سوالشون اینطوریه. میدونی داشتم با ماهرخ درس میخوندم و همه سوالاشو غلط جواب دادم. خیلی همش تو فکرشی. برای همین نمیتونی تمرکز کنی. آره. بگو ببینم خوشگله. نتونستم درست ببینمش. پس چی دیدی؟ اسمش زلیخاست. میدونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. معلومه که اسمش گولت زده. گولم زده؟ نه، راه من درسته. یه چیزی بگو. برای زلیخا شدن، زلیخا بودن مهمه. چه سوال سختی ازم پرسیدی. شایدم از نظر من همه سوال سختن. وگرنه خیلی واضحه که انبه جزو سبزیجات نیست. تو گفتی که انبه جزو سبزیجاته؟ آره. حق داری. تو این وضعیت آدم نمیتونه فکر کنه. خب
خب میری دیگه؟ آره. قول دادم به هر قیمتی میرم، اما تو هم یه قولی بهم بده. خودت منو سوار موتورت کن تا دم در خونشون ببرم. یعنی چی؟ اگه تاج ببینه چی؟ من باید نگران این موضوع باشم یوسف. تو فقط به این فکر کن که کارت داره انجام میشه. باشه، ایستگاه مالیوار میبینمت. فقط لطفاً به صورت دیگه پوشیه بزن که کسی نفهمه کی هستی. کسی بفهمه یا نفهمه، اما تو یادت نره من کیم. چرا باید یادم بره؟ یه چیزی بپرسم. بپرس. اگه تو عاشق زلیخا نشده بودی، عاشق کی می شدی؟ منظورم اینه که گزینه دیگه ای بود؟ چه حرفایی میزنی؟ عشق گزینه دیگه ای نداره. منم همینو میگم. کسی که جوابو بدونه گزینه ها رو نمیپرسه. حرف میزنی یا قطع کنم؟ نه بخواب. میخوام وقتی اونجا میری سر حال باشی. خداحافظ. شب خیر. بله. نادیا، چی شده؟ گریه میکنی؟ هیچی، یاد مامان بابا افتادم. اینطور که به یاد مامان و بابا گریه میکنی من خیلی غمگین میشم. میدونی که عزیزم، مگه نه؟ نه، فقط اگه آدم یاد کسی میفته باید حتما گریه کنه براشون. باشه، بخواب. شب بخیر. خداحافظ.